حکایت عجیب مهمان بهلول. بهلول شبی در خانه‌اش مهمان داشت و در حال صحبت با مهمانش بود که قاصدی از راه رسید. قاصد پیام قاضی را به او آورده بود. قاضی می‌خواست بهلول آن شب شام مهمانش باشد. بهلول به قاصد گفت: از طرف من از قاضی عذر بخواه. من امشب مهمان دارم و نمی‌توانم بیایم. قاصد رفت و چند دقیقه دیگر برگشت و گفت: قاضی می‌گوید قدم مهمان بهلول هم روی چشم. بهلول بیاید و مهمانش را هم بیاورد. بهلول با مهمانش به طرف مهمانی راه افتادند. او در راه به مهمانش گفت: دقت کن من کجا می نشینم، تو هم آنجا بنشین. هر چه می خورم تو هم بخور. تا از تو چیزی نپرسیده اند حرفی نزن و اگر از تو کاری نخواستند کاری انجام نده. مهمان در دل به گفته های بهلول می خندید و می گفت: نگاه کن، یک دیوانه به من نصیحت می کند. وقتی به خانه قاضی رسیدند، خانه پر از مهمانان مختلف بود. بهلول کنار در نشست، ولی مهمان رفت و در بالای خانه نشست. مهمانان کم کم زیاد شدند و هر کس می آمد در کنار بهلول می نشست و بهلول را به طرف بالای مجلس می راند. بهلول کم کم به بالای مجلس رسید و مهمان به دم در. غذا آوردند و مهمانان غذای خود را خوردند. بعد از غذا میوه آوردند، ولی همراه میوه چاقویی نبود. همه منتظر چاقو بودند تا میوه‌های خود را پوست بکنند و بخورند. ناگهان مهمان بهلول چاقوی دست طلایی از جیب خود در آورد و گفت: بیایید با این چاقو میوه‌هایتان را پوست بکنید و بخورید. مهمانان به چاقوی طلا خیره شدند. چاقو بسیار زیبا بود و دسته ای از طلا داشت. مهمانان از دیدن چاقوی دست طلایی در جیب مهمان بهلول که مرد بسیار فقیری به نظر می رسید تعجب کردند. در آن مهمانی شش برادر بودند که وقتی چاقوی دسته طلا را دیدند به هم اشاره کردند و برای مهمان بهلول نقشه کشیدند. برادر بزرگتر رو به قاضی که در صدر مجلس نشسته بود و میزبان بود کرد و گفت: ای قاضی، این چاقو متعلق به پدر ما بود و سالهای زیادی است که گم شده است. ما اکنون این چاقو را در جیب این مرد پیدا کرده ایم. ما میخواهیم داد ما را از این مرد بستانی و چاقوی ما را به ما برگردانی. قاضی گفت: آیا برای گفته هایت شاهدی هم داری؟ برادر بزرگتر گفت: من 5 برادر دیگر در اینجا دارم که همه‌شان گفته‌های مرا تصدیق خواهند کرد. 5 برادر دیگر هم گفته‌های برادر بزرگ را تایید کردند و گفتند چاقو متعلق به پدر آنهاست که سالها پیش گم شده است. قاضی وقتی شهادت 5 برادر را به نفع برادر بزرگ شنید، یقین کرد که چاقو مال آنهاست و توسط مهمان بهلول به سرقت رفته است. قاضی دستور داد مرد را به زندان ببرند و چاقو را به برادر بزرگ برگردانند. بهلول که تا این موقع ساکت مانده بود گفت: ای قاضی، این مرد امشب مهمان من بود و من او را به این خانه آوردم. اجازه بده امشب این مرد در خانه من بماند. من او را صبح اول وقت تحویل شما می دهم تا هر کاری خواستید با او بکنید. برادر بزرگ گفت: نه، ای قاضی، تو راضی نشو که امشب بهلول این مرد را به خانه خودش ببرد، چون او به این مرد چیزهایی یاد می دهد که حق ما از بین برود. قاضی رو به بهلول کرد و گفت: بهلول، تو قول می دهی که به این مرد چیزی یاد ندهی تا من او را موقتا آزاد کنم؟ بهلول گفت: ای قاضی، من به شما قول می دهم که امشب با این مرد لام تا کام حرف نزنم. قاضی گفت: چون این مرد امشب مهمان بهلول بوده است، برود و شب را با بهلول بماند و فردا صبح بهلول قول می دهد او را به ما تحویل دهد تا به جرم دزدی به زندانش بیندازیم. برادران به ناچار قبول کردند و بهلول مهمان را برداشت و به خانه خود برد و در راه اصلا با مهمان حرفی نزد. به محض اینکه به خانه رسیدند، بهلول زمزمه کنان گفت: بهتر است بروم سری به خر مهمان بزنم، حتما گرسنه است و احتیاج به غذا دارد. مهمان که یادش رفته بود خر خود را در طویله بسته است گفت: نه، تو برو استراحت کن، من به خر خود سر میزنم. بهلول بدون اینکه جواب مهمان را بدهد وارد طویله شد.
خر سر خود را در آخر فرو برده بود و در حال نشخوار علفها بود. بهلول چوب کلفتی برداشت و به کفل خر کوبید. خر بیچاره که علفها را نشخوار می کرد از شدت درد در طویله شروع به راه رفتن کرد. بهلول گفت ای خر خدا، مگر من به تو نگفتم وقتی وارد مجلس شدی حرف نزن؟ هر جا که من نشستم تو هم بنشین. اگر از تو چیزی نخواستن دست به جیبت نبر. چرا گوش نکردی؟ هم خودت را به درد سر انداختی هم مرا. فردا تو به زندان خواهی رفت. آن وقت همه خواهند گفت بهلول مهمان خودش را نتوانست نگه دارد و مهمان به زندان رفت. بهلول ضربه شدیدتری به خر بیچاره زد و گفت ای خر گوش کن، فردا اگر قاضی از تو پرسید این چاقو مال توست بگو نه، من این چاقو را پیدا کردم و خیلی وقت بود که دنبال صاحبش میگشتم تا آن را به صاحبش برگردانم، ولی متاسفانه صاحبش را پیدا نمی کردم. اگر این چاقو مال این شش برادر است آن را به آنها میدهم. اگر قاضی از تو پرسید این چاقو را از کجا پیدا کرده ای؟ مگر در بیابان چاقوی دست طلا ریختند که تو آن را پیدا کرده ای؟ بگو پدرم سالها پیش کاروان سالار بزرگی بود و همیشه بین شهرها در رفت آمد بود و مال و تجاره زیادی به همراه می برد و با آنها تجارت می کرد. تا اینکه یک شب ما خبردار شدیم که پدرم را دزدان کشتند و مال اموالش را بردند. من بالای سر پدر بیچارم حاضر شدم. پدر بیچاره ام را دزدان کشته بودند و تمام اموالش را برده بودند و این چاقو تا دسته در قلب پدرم فرو رفته بود. من چاقو را برداشتم و پدرم را دفن کردم و از آن موقع دنبال قاتل پدرم می گردم. در هر مهمانی این چاقو را نشان می دهم و منتظر می مانم که صاحب چاقو پیدا شود و من قاتل پدرم را پیدا کنم. ای قاضی، اکنون من قاتل پدرم را پیدا کردم. این شش برادر پدر مرا کشتند و اموالش را بردند. دستور بده تا اینها اموال پدرم را برگردانند و تقاص خون پدرم را پس بدهند. بهلول این حرفها را به خر می گفت و صاحب خر گفته های او را می شنید. او چوب دیگری به خر زد و گفت ای خر خدا، فهمیدی؟ یا تا صبح کتکت بزنم. صاحب خر گفت ای بهلول عزیز، نه تنها این خر، بلکه من هم حرفهای تو را فهمیدم و به تو قول می دهم در هیچ مجلسی بالاتر از جایگاهم ننشینم و اگر از من چیزی نپرسیدند حرف نزنم و اگر چیزی از من نخواستند کاری نکنم. بهلول که مطمئن شده بود مرد حرفهای او را به خوبی یاد گرفته است رفت و به راحتی خوابید. فردا صبح بهلول مرد را بیدار کرد و او را به منزل قاضی رساند و تحویل داد و خودش برگشت. قاضی رو به مرد کرد و گفت ای مرد، آیا این چاقو مال توست؟ مرد گفت نه ای قاضی، این چاقو مال من نیست. من خیلی وقت است که دنبال صاحب این چاقو میگردم تا آن را به صاحبش برگردانم. اگر این چاقو مال این برادران است من با رغبت این چاقو را به آنها میدهم. قاضی رو به شش برادر کرد و گفت شما به چاقو نگاه کنید، اگر مال شماست آن را بردارید. برادر بزرگ چاقو را برداشت و با خوشحالی لبخندی زد و گفت ای قاضی، من مطمئن هستم این چاقو همان چاقوی گم شده پدر من است. پنج برادر دیگر هم چاقو را به دست گرفتند و گفتند بله ای جناب قاضی، این چاقو مطمئنن همان چاقوی گم شده پدر ماست. قاضی از مرد پرسید ای مرد، این چاقو را از کجا پیدا کردی؟ مرد در جواب قاضی بر اساس هر آنچه شب گذشته آموخته بود درباره چاقو توضیح داد و در پایان گفت ای قاضی، این شش برادر پدر مرا کشتند و اموالش را بردند. دستور بده تا اینها اموال پدرم را برگردانند و تقاص خون پدرم را بدهند. شش برادر نگاهی به هم انداختند. آنها در مخمصه بدی گرفتار شده بودند و با ادعای دروغینی که کرده بودند مجبور بودند اکنون به عنوان قاتل و دو سالها به زندان بیفتند. برادر بزرگ گفت ای قاضی، من زیاد هم مطمئن نیستم این چاقو مال پدر من باشد، چون سالهای زیادی از آن تاریخ گذشته است و احتمالاً من اشتباه کردم. برادران دیگر هم به ناچار گفته های او را تایید کردند و گفتند که چاقو فقط شبیه چاقوی ماست ولی چاقوی پدر ما نیست. قاضی مدت زیادی خندید و به مرد مهمان گفت ای مرد، چاقویت را بردار و پیش بهلول برو. مرد سجده شکر به جا آورد و چاقو را برداشت و خارج شد.